تمامی شرایطی که در افغانستان وجود داره ایجاد نمیکنه ایره که یا باید بگردن هر کار خاص دلشان باشه مثل یک مرد میتونن هر کار کنن. در افغانستان عموما برای طبقه اوناست، یعنی آزادی شخصا وجود نداره. اما فقط میگه باید قسمی که میگه پیدا شده این همون قسم باشه. مثلا میگه زن پیدا شده به خاطر دیگه ما ضرورت داریم برای بچه، باید بچه داشته باشیم. با خاطر از این من بچه ندارم. 7 دختر دارم. دختر هستم من، چون بچه پوش کنم. میخوام بابایم یک کار خوب نچی شد تا بتونم مارا بخور ماست خوب بزد بخور. ما بتیم خدا تا من نتونم بچه پوش. اصلا همسایه دخترایی که میشناسه که در حولی میاین مثال کش بازی میکنم میفهم، اما در بیرون که میره کس سرش نمیفهمم. مثال تو بازی میکنن در بیرون تشلا بازی میکنم کارای اشتکانه. یکان کاری که در بیرون میشه سودا که میره امنگی به حساب بچه احساس میکنه. Our visit to Mohammed caused quite a lot of trouble. After the foreigners had left, he and his large family had to move to his brother's house to get away from the neighbors' questions. Mohammed doesn't want anyone to know why the journalist had come to film at a poor Kabul resident's house. همسایه یک دیدارش خوشبین است، یک دیدارش خراب است. میگه چی گپ است که بیادرش از تو فیلپوری میکنه. او هم از خودم بیگانه هم نیستن. به این خاطر نصیر هم بیادر توهین کردن. اینجا پشت سر خانه زم آمدن. بیچاره این هم جگر خون ساخت. چرا بیادر شما ایتو میکنید؟ چرا فیلپوری میکنید؟ به این شکل ما مردم جگر خون شدیم. گفتیم بیادر ما تو هم گفتم نه. زنگ زدی؟ گفتیم بیادر از این که بیادر قنگ میشم چرا. Mohammed will never let on that behind his back his neighbors call him Bacha Posh, one who has only daughters. In traditional Afghan society, it's hard to find a more shameful nickname to give a man. Having 7 daughters and no sons in a patriarchal society is quite a social stigma. 10-year-old Amina was given no choice. Her father made her become a Bacha Posh. Say. با اقتصاد نیاز دارن یا کلشون بیادر هر چیز با خوردن نیاز دارن و هر چیز نیاز دارن، اما رسیدگی کردن نمیتونیم یعنی بیچاره فروشی ها میکنه، کار ها میکنه، دیگه ها میکنه، اما یک چیز یک تکه نان براش بیادر کتیم کار میکنه، میره بعض وقتا بیادر میره کار خانه را پیش میبره، کار بیرون هم بیادر یک چهر رو پیدا میکنه، دیگه مکتب خودم میخونه. همراه شوهرت چی شد؟ چی مسئله شد؟ کمی اون مشکل چی داشت؟ هم مشکل روانی داشت کمی هم تریاک استفاده میکرد، معتاد بود دیگه. بعدش هم که مرا آوردن خانه پدرم علاقت باردار بودم اتفاق دیگه مثل چه که رفت دیگه تا همین روز اصلا مثل درک از رو پیدا نتونستم. Every Afghan woman must have a man beside her. If not a husband, a son will do. Abbas asked for a ball for his birthday. He'll soon turn 9.
and football is his favorite game. از تیمای جهان کدام تیم خوش داری؟ از فوتبالیست بچه بارسلونا. آره بارسلونا. زیاد علاقه داریم تش پای تلویزیون میشینه که وقتی چیشه بسیار تشویق میکنه. Abbas is her name outside the home. Within the family, her name is Fazilia. Their mother dresses the younger sister as a boy too. چند سال است پیش چند سال است؟ ایش پای ده 9 مانده، ایشون پای ده 8 است. دندانش افتش پای ده 8 است. او کی است از وقتی که به دنیا آمدم بچگانه برش درست کرده بودم، یعنی احساس میکردم که واقعا من بچه دارم. یک وقت دنیا آمد که دختر همون لباس بچگانه ریدم، اما ایش دیگه سونزوی خود دیده یا علاقه کرده یگان کالای از او را ایش علاقه داره که بپوشه، بخاطر پدرم کم تنخوی است، خودمون قبیرون نمیبریم. هم دیگه سودا یه چیزا کلان سر نیست، کار خانه دیگه فعلا سرمی است، سودا یه چیزا رو میاره همه کارای که دختر هستینه من حیث بچه چه احساس میکنی بچه پوش هستینه؟ راحت نباشی؟ بله. بچه های دیگه عادت کنی که بیرون راحت بازی کنی؟ چی بازی میکنی؟ توش لواز تو بازی یعنی میکالا دو جمعه نیست. در بیرون که میری تو رو مردم دختر میری یا بچه؟ دختر. Abbas and her grandfather are the only members of the family who can venture freely outside their backyard. This time, the mother has sent her daughter to the local hairdresser because the family's been invited to a neighbor's wedding. آره شما مرسی میرین تا فیلرسی؟ نه خیلی نمیرم. شب خارشی من ندارم نمیرم. اینی آرسی میرن یک امام میکنن دیگه میکنن زناشون قید مانده یعنی پسان آرسی میرن. نی خونه زمون خاطر اون برآمدن هم میتونن امام میکنن دیگه میکنن. کی میرن؟ این بعد از تو میرن دیگه. اون سر امام میکنن نه اوماندن اونجا. امیال چی میکنن شویشون میورد میبره آرسی میبره. آرشگاه میره یا دیگه میره. چون که آسیا جان بسنت ما درس میدادم چون که ساعت رسمی درس ما بود. دیدم که چهره بچگانه بود تقریبا این بچه سیوم است که به مکتب ما آمدن تقریبا یک نادیه بود که اینا بچگانه پوش بودن. تیپشون بچگانه پوش است میفهمم که تکنیک و تکتیک زیاتر میآمد زیاتر علاقه دارن. و این شاگرد ما گفتم که از فامیل شما اجازه داریم که بیاین به تیم فوتبال گفتم که من رای فامیل صحبت کنم چون بعد از فامیل صحبت کنه اجازه نامه آوردن بعد از او راج سر تیم میشدن. Girls like Asia are called bad boys. She's a troubled teenager. In the girls' school in Kabul, both teachers and fellow students complain about her.
She behaves like a boy and only has to cover her head like all the other girls when she's in class. خیرات است بچیم راستی تو اول زبان تو تله تاور که باز بیا گپ بزن نکن مزاق بچیم ای میر مقرون میزیم بچه نمید یک گپ میزید شش گام گپ نبود به خدا زدن بچه ها دخترها کردم سانه دخترها شیشه گرد الان میکنن کار خود کردن یاد دسته یک روز Asia is a rare type of Bacha Posh. It was her own decision to dress like a boy. She has a brother, so the family isn't lacking an heir. Asia likes the freedom that boys' clothes give her. Freedom that her female friends can't enjoy. طبعا در مکتب خود زیاد مشکل است. اول خود زیادتر و صداسته. امروی کسانی که مثلا لباس بچگانه پوش میپوشن مخالفت میکنن که چرا میپوشن. باز بعض دختران پیدا میشه مثلا پشت آدم میگیرن که بچه است. فکر نمیکنن که بچه است پشت آدم میه. بسیار کار لوده کارا میکنن عجیب غریب. کدوم وقت شده که کدوم دختر تو گفته باشه که دوست دارم؟ خب میشه گفتن است. خب ما گفتیم لوده خود جور نه که استاد بعض وقت دعواش سر زمین میگه که هرچی باشه ما هم دختر هستم تو هم دختر هستی اما این مفکوری پوچه در ذهنت نبر. باید افغانستان خود نظر به من ما فکر میکنم خودم تغییر کردیم از خاطر زمین که حقوق زن کس مرا مساویانه نیست. مثلا که یک کار مرد میکنه میگه نباید زن نباید بکنه. مثلا از نگاه ورزش است اگه میگه مرد ورزش میکنه باید زن نکنه. میگه زن چیکار است؟ میگه زن فقط برای است که در خانه باشه طفل نگهداری کنه خانه نگهداری کنه فقط همین وظیفه‌ش است. میگه ما نمیخوایم. میگه نباید یک زن مثل مرد واره کار کنه در بازار. میگه فقط این وظیفه‌ش است که زن فقط بشینه در خانه و از امر دیگران پیروی کنه. اما در مکتب راحت نیستن. امر مصاحبه میگن استاد که میبینی حتما یک گپ میزنن چرا تو میتونی چرا تو میپوشی تو نکو گناه داره. خب میگم استاد از نگاه گناه خیر است. زیاد مشکلات زیاد در مکتب نگرده تو یک قسم از خود تبدیل کنه مکتب بچه‌ها زیاد گپا میزنن دیگه. چی گفته مثلا این رسایی که چرا کالای بچگانه پوشیده چرا تو پوشیده این دختر است یا بچه. بذات بعضی کسان میگن نیزک باز من زیاد اصلا خراب میشه. میگم مشکل است شاید خودتون نیزک باشین یا فامیلتون است که شما ما را میشناسید یا ما را تشخیص داده میتونید که ما دختر هستیم یا بچه. این مشکلات پیش نمیاد. شیر بچه افغان شاه دشمن اجنبیان شاه شیر بچه افغان شاه دشمن اجنبیان شاه نور لای باچه ما آی نور تو دیده پدر چگونه شهید شد؟ برام متاسفانه به انفجار. خودت گفته که ما هیچ رفیق دوست ندارم و میخوایی که نداشته باشی. هم دلیلش چی است که نمیخوایی داشته باشی؟ دلیل یگانه دلیلش چی است که ما همیشه امروی مادر جانم بودیم خواهر برادر نداشتیم سر صدا همیشه چوب آرام که همگی یکسان بودیم. مثل دوست زیاد نزدیک نداشتیم یا کسی که از پیش زیاد دور باشم. همیشه همراهی همگی یکسان پیش میرم. خودت گفتی که دلیلش است که پدر ما گفته که بله او دلیلش هست دیگه. خب بعضی مشکلات زیاد دوستی هم در این زمانه قدر که پیش میری باز کنید. "20-year-old Najla works as a secretary at a firm selling anti-cellulite products. Out of respect for her boss and colleagues, she covers her head in the office. But just after the daily call to prayer, she finishes her workday, changes into her usual clothes, which passers-by find shocking, and hurries to the other end of Kabul, to a place where everyone knows her as Coach Tofan. Afghanistan's only taekwondo school for girls is covertly hidden away in a basement and doesn't ever advertise itself.
بالقی بسیار زیاد سخت دارم و دومی که به خاطری که بتانم دفاع از خودم کده بتانم در مقابل مردم و کسایی که برام یعنی چیزی بگویم بتانم از خود دفاع کده بتانم در مقابلش مبارزه کده بتانم. اول خب یک ورزشکار اخلاق ورزشی داره. ما بر چیزای عادی نمیخوایم کسی را بزنیم یا اوگار کنیم از رخت استفاده کنیم. دوما اگر مجبور شویم مجبور هستیم دیگه از خود دفاع کنیم. When the training session ends close to sunset, Tofan covers her head again and goes to night school. شابگان سید مخفی بدخشی که از شاعران معروف زبان دری در افغانستان بود. نام موصوف شابگان لقبش سید مخفی بدخشی تخلص میکرد و در سال 1255 هجری شمسی در شهر تاشقرغان تولد کردید. Girls dressing as boys is an Afghan tradition. It's concealed but not taboo. But when Bacha Posh girls come of age, they go back to dressing as girls and their parents try to marry them off, usually to a relative. Tofan is a rare exception who refuses to start a family and have children. She wants freedom. And in Afghanistan, only the men have that. من احساس خوب دارم با لباسای بچگانه به خاطر که زیاد خود قوی احساس میکنم مثل یک مرد واقعی. واقعا احساس خوب دارم. We arranged to meet Najla at her home the next morning. But as we reached her doorstep, she called to say she didn't want to be filmed anymore. The foreigners visiting her workplace had alerted the firm's owner, from whom Najla keeps her second name and double life a secret. The brave taekwondo fighter was afraid. Abbas only went to school for a year before the family ran out of money. Now the Bacha Posh can only attend a madrasa, a religious school. بیرون از خانه داخل خود داره ایده بیرون آفرین هیچ چند نقطه دارم؟ هیچ آفرین اینو ماشاءالله. After school there'll be a party. Abbas is turning 9. For her birthday she receives the long-awaited ball. The neighbors' children, boys and girls, are all invited. مادر یعنی روشن نشده علاقه داره که مگه من همش دیگه نه لباس خدا گم میکنم مادر یعنی یگان محفل میره یک استایل بچه هاری اما تو درست میکنه خدا تا که خودشان بخواه خوش داشته باشه میخوام همیشه دستشون بچه باشه میخوایی که در آینده کلان شوی عروسی کنی؟ نه tak چی کار میکنی؟ امروی مادر میکنم شیر
Dressed in a boy's shalwar kameez, Amina goes to the city every day to sell water. Outside of her father's hearing, she confesses that she hates the job. It's hard to hide from passers-by that she's actually a girl. Bacha Posh راحت احساس نمیکنی؟ نه خیر. چرا احساس نمیکنی راحت؟ خوشم نمیاد. مردم تو چیزی میگه؟ چی میگه مثلا؟ میگه دختر خدا بچه جور کرده. دیگه چی میگه؟ دیگه Bacha Posh. 2 years ago, there was some hope for Amina's parents. Mohammed's wife gave birth to a boy. The family of modest means had only 2 months to celebrate the birth of an heir before tragically the baby died. Amina's mother can't have more children now, meaning that the girl will have to remain a boy for a few more years. تا سن چند سالگی میخواین که آمینه بچه پوش باشه؟ تا سنی که بخیری کلان شد. خلاص کنه بخیر. یکی کلان شد کاری که باز استادی کردی باز با مکتب خودش ادامه بده. باز کار زوری بکنه. باز آزار میرن دیگه. زیاد آزار میرن. آزار میرن. الله اکبر مکان بچی. تو سایز چه سعی میکنم؟ سایزش خب سایز چی رو میگی؟ سایزی چی رو میگی؟ خوب سعی یعنی معقولی شده میگی؟ خوب اصلا توش نمیدن خوب چی؟ هی؟ که مشه اصلا معقولی مولد میده یک نفره که دیگه بشی حال کدام شده دیگه مال فعلا که به صافه کدازی میپوشی؟ نه حال پادون سعی میکنم Asia and her friend visit Kabul's most Western and fashionable shopping center to buy clothes. Passers-by might easily think they're brother and sister, maybe even a couple. Places where no one asks Asia if she's a boy or a girl are few and far between. شاید هم فکر کنم بعض کسا نمیفهمن نمیفهمن که من دختر هستم فکرم من حیث یک مرد فکر میکنم مرا از خودت قدر قرضدار نیستم که اشخاصایی هر اشخاص نمیه مثلا این فضا مثلا اگر شاریو باشیم و یگان هتلای دیگه بزرگ مثلا فضایی است که مثلا مردم سر و کار داره با مردم دیگه به شخصیت نمیشه مثلا کار نشون در کار مردم که تو چی میکنی و مثلا فلان شخص چی میکنه چرا اینجا میگرده امرای مرداش اشته بسیار گپای ناق و پوچ در فکرشان میگرده Asia is fully aware that she's defying the ultra-conservative Afghan social norms. She also knows that her protest would not have been possible without her parents' approval. خورد بودم زیادتر به همراه پدرم میگشتم من یک برادر دارم فقط ما از یک رنگ لباس میپوشیدیم زیادتر همراه پدرم میرفتم میآمدیم باز همیشه پدرم میگفت که من خورد بودم نگه نمیفهمم میگفت دو بچه دارم مرا میگفت برادرم باز زیادتر وقت پدرم بدیم باز برای چند وقت پدرم خوب باز پدر مادر قرار نبود میگفت که باش در عکس راحت هستی مثلا مادر خوش داره میگه دخترش میگه باشه دخترم مثلا که میره بازار یا خوش میگم باز دخترانه با دختر خود میگه این قسم پوش قسم میگیره بپوشنی باز کس خوش داشتم شنال ما طبعا باز ما خوشم نمیاد خب طبعا تا فعلا که هستم خب نگفتن میگه هر قسم که راحت هستی باش بعض وقت ما پدر میگه نه خوب است اما تو باش خوب است مردانه باشی میگه کدام مشکل نیست میگه هر قسم خود راحت است میکنی میگم دو کارهای دخترانه باشی اما راحت نباشی در محیط نتونی بگردی چی مشکل میگم مثلا خود خب مثلا دم بیرو گفته باشه کسی چیزی خود بیرو لوچکا خویا زیاد هستن خب دیر میشن خود گپ پوچ خدا میزنن Near the end of our visit, Asia invites us to her home. She promised to introduce us to her parents. خانه گیره فکر کنی خانه خودم است. ما وقت فهمیده که خانه دوست است. فهمیدم خب من شخصم گرش گفتم. گفتم اینجا حساب بگیره خانه خودم. نه ما گفتم تا نه گفتم. ما گفتم هم میگه بعد. صحیح است. اینا یا به خاطر از اومده که خانه دوست. نه ما گفتم از اول میگفتم اینجا که من کات میگم نمیزدم که.
ما گفتم برات که خانه خودت اگه بگیم ما گفتم خانه خودم گفتم نمیشه به خاطر چی گفتم این جره بگیرم مثل خانه خودم بگیره حساب تو مادرم مشکل در چیز پدرم نیست ولایت ها رفته مادرم وظیفه دار است نمیکنم میگفته نمیشه من نمیتونم مصاحبه بدم شخصا مادرم اجابه میکنه Asya had tried to trick us. We later learned it was because of her parents. They'd refused point blank to be filmed and forbade her. But because she's a Bacha Posh, she can decide for herself and choose her own destiny. اینو مثلا تو اگر عاشق شی نه خودم توکل عاشق میشدم عاشق میشی باز من بچه میگه که تو که خدا چینج نکنی من تو را نمیخوایم و نمیگیرم چی میکنی با بگم دلت دیگه من نمی تو راست میگیری بگی نمیگیری بر خدا یارت وجود نداره عاشقی گپ است گپ ناقص عاشقی کار چی